بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، اگر به یاد داشته باشین در برنامه گذشته یک موضوع جدید را آغاز کردیم که عنوان آن هست خورشیدهای هستی و در رابطه به شکل مقدمه صحبت کردیم که خداوند در این جهان خیلی چیزهای خرد و بزرگی را آفریده است که ما انسان ها هم یک بخش این هستی هستیم. ما انسان ها هم یک بخش این هستی هستیم و یک بخش بسیار کوچک ولیکن یک بخش بسیار با عظمت و با کرامت. چرا؟ به خاطر از اینکه خداوند در قرآن آفریده هست که این هستی را ای انسان ما برای تو آفریدیم و تو را به خاطر طاعت و بندگی و عبادت خود آفریدیم. در سوره ابراهیم خداوند متعال چی می فرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ان الانسان لظلوم کفار. این در سوره ابراهیم هست. در این آیه متبرکه خداوند متعال خیلی چیزهای مهم را اشاره نمود. اولش است که خداوند ذات است که آفریده است آسمان ها و زمین را و خداوند فرو آورده است از آسمان چرا؟ آب را. و انزل من السماء ماء، آب را از آسمان فرو آورده است. یعنی از آسمان مرادش چیست؟ ابرها هست. یعنی همین باران یا بارشی که میبارد از ابرها میبارد و ابر در بالای ما قرار دارد یا بالای زمین قرار دارد. از بالا باران میبارد. بعد از اون خداوند متعال فرمود که فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. خداوند بیرون ساخت توسط همین آب میوه ها و دانه های را برای شما. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. ببینید در قرآن کریم خیلی زیبایی هست دوستا. شما یعنی بعضی ما انسان ها یا مسلمان ها قرآن تلاوت میکند یا مثلا ترجمه تحت لفظی، ولی در عمق قرآن ما داخل نشدیم. ببینید چقدر زیبایی است در معانی قرآن. اگر شما فکر کنین خداوند متعال چی فرمود که و انزل من السماء ماء. این مسائل آفرینش شد که خداوند فرمود ما آسمان آفریدیم، زمین آفریدیم و از آسمان بالای شما آب فرو آوردیم. بعد از فرمود فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. این همش بیهوده نیست. آب پایین آمد تا به خاطر شما. لکم، اینجا ببینید لکم امی ضمیر بر انسان ها راجع است. فاخرج به من الثمرات رزقا لکم. رزقا یعنی این میوه ها، این دانه ها، این روزی که توسط آب از زمین می روید و شما از او استفاده میکنین، این رزق است برای شما ای انسان ها. رزقا لکم. ببینید در اینجا کلمه لکم ذکر شد، یعنی به این معنا شد که اینمی نعمت خداوند برای انسان ها هست. بعد از چه فرمود که وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. وسخر لكم، باز لکم شد، یعنی برای شما ای انسان ها خداوند مسخر کرده است. چرا؟ همین کشتی های بزرگ را، همین کشتی های غول‌پیکر را خداوند برای شما چی کرده است؟ یعنی مسخر ساخته است. لتجری فی البحر بامره، به خاطر که در آب روان باشد به امر خداوند.
این یک چیزای عجیبی هست، یعنی حکمت های عجیبی است. ببینید در اگر انسان کمی منطقی یا عقلی فکر بکند، شما یک سوزن بگیرین در آب پرتاب بکنین، او سوزن کجا می رود؟ در قعر زمین می رود، یعنی پایین می افتد. یک سنگ بسیار کوچکی که 10 گرم هست یا 20 گرم هست، او را در آب پرتاب بکنین کجا می رود؟ در قعر زمین می رود. ولی آیا روز شده است که شما سوال کرده باشین یا فکر کرده باشین که چرا کشتی غرق نمی شود؟ این کشتی هم با این وزن که هزارها تن وزن را حمل و نقل می کند، چرا در آب فرو نمی رود؟ به خاطر ازی که خداوند فرموده است که و سخر لکم الفلک لتجری فی البحر بامره. این امر خداوند است. خداوند مسخر ساخته است که ای کشتی تو باید غرق نشوی با وصف وزن بیشترت، با این ثقلی که دارد باید غرق نشود. چرا که در اینجا خداوند متعال به امره را گفته است، به امر خداوند. بعد از او خداوند متعال فرمود که و سخر لکم الانهار، دریاها یا نهرها را بر شما مسخر ساخته است تا از آب از او استفاده بکنین، آب بنوشین، از آب توسط آب لباسایتان پاک بسازین، بدنتان پاک بسازین، جایتان پاک بسازین. این آب است که خداوند را مسخر ساخته است. بعد از فرمود که و سخر لکم الشمس و القمر، خداوند مسخر ساخته است آفتاب و مهتاب را بر شما. بعد از فرمود که و سخر لکم اللیل و النهار، شب روز هم بر شما مسخر ساخته است. ببینید در این آیت چقدر یک زیبایی است دوستان. یکی کلمه سخر است، دومش کلمه لکم هست. تسخیر به معنی چیز؟ به معنی برای شما یعنی تابع ساخته هست، مسخر ساخته است، تابع شماست. مثلا ببین امی کشتی چی میکند؟ یک انسان او را میچلاند، یعنی او را به حرکت می آورد. مثلا در قدیم زمان یک کشتی‌های خیلی کوچکی بود، یا وسایل ترانسپورتی چی بود؟ اسب بود و شتر بود و فیل بود و الاغ بود. این حیواناتی که از انسان که خیلی قوی هست، بزرگ است، بازم خداوند را چه کرده است؟ مسخر ساخته است. وقتی که ما بالا این مرکب ها سوار میشویم، همین دعا را میخوایم که سبحان الذي سخر لنا هذا و ما كنا له مقرنین و انا الى ربنا لمنقلبون. یعنی پاکی ذات را که یمی مرکب برای ما مسخر ساخته است تا به امر ما حرکت بکند. امروز وسایل ترانسپورتی پیشرفت کرده است، موترها هست یا ماشین ها هست، طیاره یا هواپیماها هست، یا مثلا ترن هست یا ریل هست یا متروها هست و دیگر وسایل، یا کشتی های بسیار بزرگی هست. این کلش تسخیر است، یعنی موضوع تسخیر است که خداوند متعال در قرآن کریم واژه سخره را بیان کرد و در پهلوی سخره گفت سخره لکم، بر شما ای انسان ها، یعنی بیهوده نیست بر شما. پس این کشتی بزرگی که در این دریاهای پهناور حرکت می کند، همش چی است؟ به امرهی است، به امر خداوند هست. پس دوستان عزیز، هدف ما چی بود؟ هدف ما بود که خداوند متعال در این جهان خیلی چیزها را آفریده است، خیلی مخلوقات خرد و بزرگی را آفریده است که همش دلالت به این می کند که خداوند انسان بیهوده نیافریده است در این جهان. خداوند انسان در این جهان بیهوده نیافریده است، بلکه به خاطر یک هدف بزرگی آفریده است انسان. هدف بزرگی خداوند انسان آفریده است تا همین انسان توانسته باشد این جهان را بشناسد و در این جهان عمیق برود تا خالق جهان را بشناسد. خورشیدهای هستی دوستا چی هست؟ خورشیدهای هستی رئیس بزرگترین خبرگزاری فضای جهان که برجسته‌ترین دانشمند فضاشناس می باشد، در پاسخ به سوال راجع به اخترهای آسمانی و مجموعه های درخشان به رنگ قرمز و سفید و سیاه گفته است خورشیدهای نورانی 3 دسته است، یعنی خورشیدهایی که از خود نور میدهد 3 دسته است. یکی از فضاشناسان
چی است، یعنی جهانی است که در رابطه به مسائل جهان خیلی تحقیقاتی کرده است و معلومات به دست آورده است. اونها میگوید که خورشیدهای نورانی 3 دسته است. برخی از آنها مانند خورشید زمین دارای رنگ قرمز که نصف عمر خود را سپری کرده است. برخی دیگر از خورشیدها پس از طی دوران انتشار نور قرمز حجم آنها بسیار بزرگ شده و از حد معقول می‌گذرند و سپس ناگهان کوچک شده و به حجم اولیه خیش برمیگردد. در این حال نور سفیدی از آنها ساطع شده که دمای آن بسیار بالاتر از نور قرمز هست. سطح خود آنها نیز سفید رنگ می شود. پس از آن همین خورشید به مرحله تراکم و فشردگی می رسد و همانند 1 متر مکعب آهن که در اثر تراکم به اندازه کوچک گردد که با ذره‌بین نیز قابل مشاهده نمی باشد فشرده می شود. یعنی چیزی تقریبا همین خورشیدی است که خداوند متعال او را به همین کیفیت آفریده است. وقتی که ما خورشید میگویم به این معنی است که از خود نور میدهد. یک جسمی است که خداوند او را آفریده است که باید از خود نور تولید بکند و این نور سبب چی شود؟ سبب یعنی استفاده انسان ها و بشریت شود. و تراکم و فشردگی این خورشید به حدی است که قدرت جاذبه آن چنان افزایش می‌یابد که پرتوهای نوری قدرت خروج و انتشار نخواهند داشت. ببینید در هر مخلوقی که خداوند او را در این جهان آفریده هست به او ویژگی های داده است و یکی از ویژگی های این کائنات بزرگ چی است؟ قوه جاذبه است دوستان. قوه جاذبه این بسیار یک مسئله مهمی هست. قوه جاذبه یعنی همون نیروی هست که تمام اجسامی که در این مخلوق یا در این موجود وجود دارد او را نمیگذارد که فرار کند یا از او دور شود، بلکه او را در خود جذب نموده است. به این خاطر یکی قوه جاذبه هست و یکی قوه طارده هست. قوه جاذبه و قوه طارده. قوه جاذبه به خود چیز میکند، یعنی اجسام جذب میکند و قوه طارده از خود دور میسازد. مثلا ما یک نمونهش بگوییم، ما انسان ها در روی زمین زندگی میکنیم. در روی زمین چی است دوستا؟ خداوند متعال بر زمین یک نوع نیروی جاذبه داده هست، قوه جاذبه، که همین کائناتی که در سطح زمین قرار دارد این از زمین دور نمی شود، یعنی فرار نمی کند. بزرگترین چیزی که در سطح زمین هست آب هست. چرا آب از زمین نمی ریزد؟ در حالی که ما به معتقد هستیم که زمین کروی هست. مثلا قسمت های مختلفی دارد، شمال است، جنوب است، شرق است، غرب است. وقتی که شمال میگویم یعنی سطح بالایی کره زمین، جنوب سطح پایانی، نقطه پایانی، شمال یعنی شرق یعنی دست راست و غرب یعنی دست چپ. این چیز امی 4 جهت های کره زمین هست. حالا اگر ببینیم 3 حصه زمین، یعنی یکی بر 4 زمین که خشک است و 3 حصه آن آب است. چرا این آب از زمین پایین نمی ریزد؟ وقتی که زمین کروی باشد و آب هم در سطح زمین باشد، چرا این آب پایین نمی ریزد؟ یک سوال. سوال دوم، در خشکه چه کائنات وجود دارد؟ در خشکه که یکی بر 4 حصه زمین هست، در اونجا کوه ها هست، جنگل ها هست و زندجان ها هست. ما انسان ها هستیم. چرا این کوه ها نمی ریزد از زمین؟ چرا این جنگل ها نمی ریزد از زمین؟ یا ما انسان ها وقتی که به قسمت های جنوبی زمین می رسیم، مثلا ببینید در قسمت جنوبی زمین استرالیا هست یا بعضی دیگر جزیره ها یا کشورها هست، وقتی که انسان به اونجا می رسد چرا پایین نمی رسد؟ در حالی که زمین کروی هست و در فضا قرار دارد.
این میگویند دوستا قوه جاذبه زمین. خداوند متعال در زمین یک نیروی را آفریده است که او نیرو را قوه جاذبه میگویند و این قوه جاذبه نمیگذارد که این اجسامی که در سطح زمین هست ای از زمین بریزد یا فرار بکند یا دور شود. این قوه جاذبه میگوید که خدا این قوه را در تمام مخلوقاتش آفریده است. اگر آفتاب است، مهتاب است، ستاره هاست، سیاره هاست، کهکشان هاست، همون اجسامی که در همین موجود وجود دارد او باید دو جابجا باشد و از او فرار نکند. لذا ببینید دوستا وقتی که هواپیما یا طیاره را شما میبینید در اونجا مواد سوخت است، مواد سوخت یا بنزین که ما شما میگوییم، این چی است؟ این مواد سوخت چی میکند؟ یعنی همین هواپیماها را به شکل حرکت میدهد که باید قوه طارده دو ایجاد شود. قوه طارده، این هواپیما اگر خاموش باشد در زمین ایستاده است، هیچ کس او را به حرکت آورده نمیتواند. یک هواپیمای بزرگ که باشد اگر 100 نفر هم باشد او را به حرکت آورده نمیتواند. ولی اگر او را روشن بکنن همین مواد سوخت دو چی شود؟ آهسته آهسته دو بسوزد و همین ماشین یا دستگاهی که دو هست او به حرکت بیاید تا همین هواپیمای بزرگ چی شود؟ روشن شود و طرف فضا حرکت بکند. یکی از زمین بلند می شود، با این ثقلی که دارد این را قوه طارده می گویند. در او یک نوع نیروی ایجاد می شود که قوه جاذبه خفیف می شود، کمتر می شود و قوه طارده دو قوی می شود. لذا او به طرف فضا حرکت می کند. به طرف فضا حرکت می کند. پس این دو نیرو هست که یکی را نیروی چی می گوید؟ قوه جاذبه و یکی را نیروی قوه طارده می گوید که خدا این را در همین مخلوقاتش آفریده است. پس خداوند متعال این مخلوقات به این شکل آفریده است تا ما انسان ها دو باندیشیم و فکر بکنیم همین است یک بخشی از خورشیدهای هستی که ما او را در جهان میبینیم و فضاشناسان او را برای ما معرفی کرده است تا ما مؤمنان به خداوند ایمان بیاریم و به قدرت و بزرگی خداوند ایمان بیاریم که این کائنات بزرگ برای ما آفریده است. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.